تراژدی و بحران بزرگی که امروز همه ما شاهد اون هستیم و از رسانه ها داریم میشنویم، اون چه که در مسجد الاقصا و بیت المقدس داره رخ میده. عزیزان من، یا متوجه جریان نیستیم یا گوش خودمان را به کری زدیم. مسجد الاقصا اول القبلتین، اول القبلتین، ثانی المسجدین، ثالث الحرمین، قبله اول، دومین مسجد و سومین حرم. مسجد الاقصا اون جایی که پیغمبر ما 16 ماه به طرف اون نماز، دومین مسجدی که بعد از مسجد الحرام ساخته شد، مسجد النبی نبوده، اول مسجد الحرام، دوم مسجد الاقصا، که امروز تعداد اندکی صهیونیست و خبیث اونجا رو اشغال کردن و به جان و ناموس و مال و عبادتگاه مسلمانان میتازن. اما چه سکوت مرگباری، چه بیتفاوتی و انفعال خاصی در مسلمانان مشاهده میشه. من فکر نمی کنم تا الان اینقدر مسلمانان منفعل برخورد کرده باشند. حداقل دعا میکردن، میگفتن در منابر حد، اما امروز چه شده که حتی نمیگن؟ بیان نمیشه این فاجعه خطرناک، این تراژدی وحشتناک، این جنایت های بیشرمانه ای که داره صورت میگیره. من نمیدونم از چی میترسن. آقا لازم نیست کاری بکنیم. به خدا اگر کشورهای اسلامی از قدرتشون، از پولشون، از پستشون، از دلارشون میترسن، آقا اشکال نداره، به قول دکتر محمود الحسنات، مرزها رو باز کنید، کافیه. جلوی جوانان غیور رو نگیرید، همین جوانان واتساپی، همین جوانان نسل تلگرامی، همین جوانان نسل فیسبوکی، به خدا چنان حماسه بیافرینن که دو مرتبه تاریخ صلاح الدین تکرار بشود. اینو من بهتون قول میدم، اگر صدای من به شما میرسد، برای رضای خدا هم که شده، برای که پیش رسول الله رسوا نشید، هیچ کاری لازم نیست بکنید. لازم نیست مناسبات سیاسی خودتون رو با اسرائیل قطع بکنید از ترس، این ارزه رو ندارید. ولی باز کنید مرزها رو، بگذارید جوانان، هنوز خون خالد ابن ولید در رگها هست، هنوز خون سلطان صلاح الدین ایوبی در بعضی از رگها و تار و پودها می جوشن. چرا اجازه نمیدین فرزندان مسلمان حماسه بیافرینن که به خدا قسم به قول یکی از علمای عرب، یک جمعه فقط فرصت بدید، جمعه بعدی اونها در مسجد الاقصا نماز اقامه خواهند کرد. اما من نمیدونم این چه وضعیت خطرناکی است. خجالت نمیکشیم؟ آقا فوتبالیست ها اومدن، فوتبالیست ها، ستاره های سینما، به خدا حتی برخی خواننده ها و رقاصه ها موجگیری کردن، حداقل ابراز همدردی کردن. صدای اون مادر فلسطینی که صدا میزد، هذا هو حال من صدقكم اتباع رسول الله يا امت الاسلام، هذا هو حال من صدقكم، الله اكبر واسلام اونو شنیدن. من نمیدونم چرا نمیبینیم، چرا نمیشنویم. کشورهای اسلامی اکثرشون ماشاءالله امروز موشک‌های بالستیکی دارن، بمب‌های خوشه‌ای دارن، هسته‌ای شدن بسیار از کشورهای اسلامی، اما هنوز سربازان فلسطینی و فرزندان فلسطین با سنگ و چوب شیطان معاصر رو دارن رج میکنن و با سنگ به سراغ و به جنگ یهود پس فطرت تا دندان مسلح صهیونیست خبیث دارن میرن. اوف بر ما، از چی میترسیم؟ عمر فاروق رضی الله عنه با 35,000 سرباز، این نکته آهاز اهمیته، 35,000 سرباز، ابو عبید بن جراح توانست بیت المقدس رو فتح بکنه، 35,000. صلاح الدین ایوبی با 25,000 توانست قدس رو آزاد بکند. اما یا الله، شرمنده ایم.
امروز ما با 1,700,000,000 نمیتونیم. جواب رسول الله صلی الله علیه وسلم رو چی میدید؟ حقیقتا این جملات رو هم به این دلیل گفتم، یک که شاید صدای من برسه از طریق این ابزار به اونهایی که ذره خیرت دارن، ذره ایمان دارن، ذره به اسلام معتقدن و قرآن و اسم اسلامی رو خودشون دارن، بلکه تکونه بخورن. و دوم این که عذاب وجدان داشت خفم میکرد، آخه چه کنیم؟ حتی نگیم این دیگه عین بزدلی و بدبختی ماست، چی میخواد بشه؟ و سوم این که بلکه امروز اینجا جمعی هست، انسانهای مؤمنی هست، برادران و خواهرانی، که دعا بکنیم، زجه بزنیم، بلکه پروردگار عالم دعای یک نفر رو قبول بکنه و این مصیبت رو از سر جامعه فلسطین، مردم محروم و ستم دیده غزه بردارد. و خدای عزوجل نه غزه بلکه غزه های زیادی الان وجود داره که زیر چپاولگری و غارتگری است. الله سبحانه و تعالی همه مظلومین عالم رو نجات بده و مشکلات همه رو انشاءالله حل بفرماید.